بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به درس دیگری برنامه اکسل خوش آمدید. گاهی این وقوع میشه که شما یک جدول جور میکنین و سپس رئیس شما یا آمر بخش شما نیاز داره که در قسمت بالا لوگو براتون بیارم و چند عکس روی شیت تا بتونیم که هم در قسمت چاپ و هم در قسمت نمایش جدول به مردم استفاده کنیم. یعنی با خاطر جلب توجه بیشتر میتونیم این دیتا انتری رو به مردم نشان بدیم، اما همراه عکس‌ها که موضوع دیگه جلوتر شود. در این صورت نیاز است که ما شما عکس بیاریم، پس بریم سوی انسرت و سپس در بخش illustrations یعنی ترسیمات بریم سوی pictures که عکس منظورش است. اگر عکس روی کامپیوتر خودم هست میتونم this device سلکت کنم و در هر درایوی که موجود هست عکس‌ها با سرچ میکنم، موقع حاضرش پیدا و سپس میارم. مثلا در قسمت دانلود من یک عکس دیگه دارم که نیاز است که روی اسکرین رو بیارم، انتخابش میکنم با انسرت دیگه درجش میکنم و حال چون عکس خیلی کلان هست نیاز است که سایزش خردتر بسازم، پس میتونم اینو کوچک بسازم. هم توسط کرسر و هم توسط قیمت میتونم کوچک کنم. مثلا در قسمت طولش نشون میگیرم 2 اینچ و این طرف شام میدم، به این شکلی طول عرضم با هم کوچک میشه. چون موضوع جابجا کردنش هست پس بیاین رایت کلیک ماوس کنم انسرت که ردیف ناو ایجادش کنم و اینو نسبتا کلان میسم به این شکل. حال بعد از کلان کردن میرم در قسمت بالا. خب بیاین که یک کار دیگه هم انجام بدیم. من اسکرین عقب از اینا رو سلکت کنم و رنگ سیاه بدم تا با بک‌گراند فعلی من مچ کنم. خیلی خوب، ما شما نیاز داریم یک چند عکس اینجا هم بیاریم و اون عکس ها در کامپیوتر من موجود نیست و نیاز دارم که از اینترنت بیارم. پس میرم روی انسرت illustrations picture و stock images انتخاب میکنم. stock images در صورت انتخاب میکنم که مجموعه از عکسایی که مایکروسافت با ما تهیه کرده در بینش عکس مطلوب پیدا کنم. یعنی موجود هست و ما میفهم که هست، در بینش سرچینگ کرده باشیم، در سابقه انتخاب کرده میدم. گروپ های عمومی در قسمت بالا هست، مثل آیکونز که اشکال هست، کات اوت پیپل مردمایی که قیچی شده است، یعنی عکس از مردم و قیچی شده است. استیکر برچسب ها هست اینجا. illustrations ترسیمات هست و کارتون پیپل یعنی عکس از مردم که بشه کارتونی ترسیم شده باشه. اما متوجه هستین که همه چیزا من نمیتونم روی اسکرین ما اضافه کنم. چرا؟ به خاطر از اینکه شما در قسمت بعض عکس ها علامت الماس شکل داره و این نشانگر ازی است که اگر بخوایم مکمل لایبرری یا از این مجموعه استفاده کنم باید با پریمیوم ورژن مراجعه کنم. پریمیوم یعنی کامل و آفیس 365 باید خریداری کنم. مثلا یک عکس اینجا سلکت میکنم و سپس میتونم عکس دیگر و دیگر عکس هم انتخاب کنم و حال فقط یک عکس و انسرت فشار میتونم روی اسکرین بعد چند لحظه دانلود و اضافه میشه. خیلی خوب، عکس اینجا اضافه شد و حال نیاز است که باز هم من سایزش کوچکتر بسازم. مثلا اینجا 2 اینچ و این طرف فشار میدم و ممکن در قسمت بالا در قسمت جابجاش کنم. خب عکس دیگه من میخوام سرچ کنم یا تایپ کنم که اینجا اضافه کنم. به دلیل میرم روی انسرت و ایلاستریشن و مطمئن هستم که در بخش استاک ایمیجز موجود نیست. پس میرم سری آنلاین پیکچرز تا بتونم در همه سایت هایی که در خود اینترنت موجود هست و عکس در خود داره اینجا تحقیق کنم. اگر آنلاین پیکچرز باز کنید در مرتبه اول شما گروپ های عمومی رو میبینید، با کلیک ماوس شما داخل شدن میتونید. اما بیاین که ما خودمون اینجا سرچ کنیم، یعنی اینجا رو شما کلیک ماوس کنید میرین در سرچینگ، اما من اینجا کلیک ماوس و خودم سرچ میکنم. مثلا نشون میگم یونیورسیتی و این طرف شامل. خب خیلی خوب، غلط هم تایپ کردیم، گرچه امروزه اینترنت خیلی خوبه است، اگه غلط هم تایپ کنین بهتون میاره، اما باز هم درست نوشته کنین بهتر خواهد بود. خب یک عکسی از کانتون سلکت میکنم و انسرت و در روی اسکرین میاره و بازم نظر به اندازه پیکچر وقت با خود میگیره. اگر کوچکتر بود زودتر دانلود میشه. خیلی خوب، این عکس هم آمد و سایزش باز هم دو و این طرف شام میدم و میشه که در پلی این جدول خود اینجا اضافه کنم و با خود نمایش و چاپ میتونم در قسمت چاپ و نمایش استفاده کنم. خب این بود طریق آوردن عکس در خود اکسل، اما در ویدیوهای بعدی ان شاء الله کار میکنیم که چگونه عکس دیزاین بدیم و دیگه هم تغییر بدیم.